فصل بهار شروع زیبایی هاست و سرسبزی این فصل باعث نشاط و سرزندگی روحیه می شود. با فرارسیدن فصل بهار خیلی از افراد خوشحالتر هستند، زیرا رشد درختان و آواز پرندگان را می شنوند و هوا نیز بسیار لطیف است. در این فصل زیبا گلها به آرامی شکوفه می دهند و طبیعت بار دیگر نو می شود و لباس سبز به تن می کند. این فصل در روحیه انسانها هم بسیار تأثیر می گذارد و حس عشق را در وجود انسان بیش از پیش می کند. به همین مناسبت زیباترین متن‌های عاشقانه ویژه فصل بهار می باشد. به بیرون از پنجره به نشانه های بهار نگریستم. آسمان تقریباً نیلگون بود، درختان تقریباً جوانه زده بودند و خورشید تقریباً درخشان بود. بهار که میرسد جوانه سر میزند، شکوفه میشکفد، باران نم نم میبارد، آسمان نفس میکشد. بهار که از راه میرسد زمین سبز میشود، بلبل نغمه خوان میشود، روز نو میشود، سال نکو میشود. اما تو چطور؟ اگر شکوفه بروید و دریغ از شکوفه لبخندی که بر لبانت بنشیند چه؟ اگر زمین سبز شود و هنوز برگ‌های پاییزی سنگفرش دلت باشد چه؟ اگر باران تراوت ببارد و هنوز خاکستر غم و یأس بر شیشه دلت باشد چه؟ اگر روز نو شود ولی چشمهایت به عادت و کهنگی گشوده شود چه؟ اگر گرمای مهربانی با طلوع خورشید بتابد و تو همچنان دل بر سرما سپرده باشی چه؟ اگر بهار بیاید و تو زمستان باشی، بیا و وجودت را به دست مهربان بهار بسپار تا زندگی را تو جاری کند تا بهار شوی. بیا و چون بهار تراوت و شکوفتن و لبخند و مهربانی و زیبایی و سبزی و تازگی را به هر که دل به زمستان سپرده هدیه کن که بهار می آید و می رود، اما تو در تابستان و پاییز و زمستان هم که بمانی بهار آفرین خواهی شد. بیا و تو بهار آفرین باش تا دشت مهربانی بروید، هزار خنده بشکفد، باران محبت ببارد، تو بهار آفرین باش.
سینه